دوستان در ادامه میریم سراغ نحوه نخ کردن سوزن ها در دستگاه بیلر RSA 98. در مرحله نخ کردن سوزن ها مواردی که باید رعایت کنید و مهم هست استفاده از نخ مرغوب هست. تو این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدیم که از کجا نخ ها عبور بدید، چرا که مسیر اشتباه باعث مختل شدن کار گره زن ها میشه. بیاید با هم نخ کردن ها بهتون آموزش بدم. تو دستگاه بیلر RSA 98 دو تا گره زن وجود داره. هر کدوم از اینا یه دونه بسته نخ میخواد. نخ ها رو داخل جعبه نخ قرار دادیم. دو تا بسته نخ این قسمت قرار دادیم. این دو تا بسته یدک هست که حالا نحوه گره زدن انتهای این نخ با سر این نخ رو بهتون تو بخش بعدی توضیح میدم. در رابطه با مسیر نخ ها، هر کدوم از این نخ ها یک قلاب عبور نخ داره که این نخ از داخل این قلاب عبور میدیم و این یکی هم از داخل قلاب عقبی عبور میدیم و در نهایت اینجا از داخل این سوراخ عبور میدیم نخ و از زیر صفحه کشش نخ رد میکنیم. نخ این طرفی هم به همین شکل. دوستان اینجا یه دونه فنر هست که حتما باید فشار این نخ تنظیم باشه. فشار نخ ها نه خیلی زیاد سفت باید بشه که باعث خوردگی این قسمت ها و قطعات داخل گره زن ها و همچنین کلاغی و قسمت های دیگه باشه. نه خیلی هم شل باشه که نخ به راحتی بیاد بیرون و بسته خوبی ما اینجا نداشته باشیم. پس بعد از اینکه فشار نخ ها تنظیم کردیم، دو تا چینی مشترک داریم اینجا که هر دو نخ ها بعد از اینکه از صفحه کشش نخ اومد بیرون، داخل چینی نخ اول از سمت بیرون داخل چینی دوم نخ عبور میدیم. اینجا مسئله که مهم هست این نخ ها نباید داخل هم تابیده بشن، چرا که اونجا کار بسته‌بندی ها دچار مشکل میکنه و نخ خوب حرکت نمیکنه داخل سوزن ها. الان این نخ ها رو عبور دادیم. دو تا نخ اینجا داریم. در نهایت این نخ ها از زیر این لوله حفاظ سوزن باید عبور کنه. از قسمت زیر لوله داخل چینی، از قسمت پشت میاد داخل سوزن و در نهایت روی لوله فرم سوزن سر نخ رو گره میزنیم. نخ بعدی به همین شکل از داخل چینی نخ مربوط به خود سوزن، از قسمت پشت میاد داخل سوزن و در نهایت اینم روی لوله روبروی خود سوزن گره میزنه. بعد از نخ کردن سوزن ها اضافه نخ ها را سمت داخل میکشیم، داخل جعبه نخ. یک بار دیگه چک میکنیم و از فشار فنر صفحه کشش نخ اطمینان حاصل میکنیم. خدمتتون همونطور که گفتم فشار نخ نه خیلی کم باید باشه نه خیلی زیاد. به این صورت روش نخ کردن سوزن ها رو با هم یاد گرفتیم. الان میخوایم
بسته ها رو به هم مرتبط کنیم. اینجا 6 تا بسته نخ جا میگیره. ما یک جفت نخ وقتی که مسیرش رو چک کردیم و وارد سوزن ها کردیم، میتونیم این بسته ها رو به هم مرتبط کنیم که تا پایان این بسته ها بتونیم خیلی راحت کارمون رو انجام بدیم. دائم نخوایم بیام این فرآیند تکرار کنیم. هر کدوم از این بسته ها یه دونه نخ از وسطش اومده و انتهای نخ به این شکل یو شده کنار بسته ها که ما انتهای نخ بسته اول رو باید از این قسمت خارج کنیم و به سر نخ بسته بعدی گره بزنیم. این دوتا بسته مرتبط با همن. حالا اگه یه بسته دیگه هم اینجا داشتیم، این سه تا با هم، این سه تا عقبی هم با هم. پس الان نحوه گره زدن رو به شما یاد میدم. گره که اینجا میخواد بزنید حتما باید یه گره محکم و تا جایی که میشه گره کوچیکی باشه که تو قسمت های گره زن گیر نکنه و اضافه نخ هم باید برش بدید و یه نخ یه تیکه و محکم داشته باشید. برای گره زدن به این شکل یه دور این نخ میچرخونیم، مجدد یه دور دیگه دور این میچرخونیم، شد 2 مرحله. اینجا یه گره ایجاد میکنیم و هر دوتا نخ با هم میگیریم میکشیم و در نهایت محکم میکنیم و اضافه نخا رو اینجا برش میدیم. اضافه نخا به این شکل برش میزنیم. اوکی. اینجا دقت کنید یه گره کوچیک با سر نخ کوچیک، حتما باید اضافه نخا رو ببرید که کمترین مقدار روش ایجاد بشه. الان برای اینکه یک مرحله سوزن بیاد بالا و نخی که داخل سوزن هست تحویل گره زن بشه، لازمش اینه که خورشیدی آزاد کنیم و فلایویل سمت جلو یا به اصطلاح سمت تراکتور بچرخونیم تا سوزن ها بیان بالا و نخا رو تحویل بدن و مجددا برگردن پایین و تو این حالت دستگاه ما آماده بسته بندی میشه. الان یک بار این کارها رو با هم مرور میکنیم که شما متوجه بشید. من به همکارم میگم فلایویل سمت جلو بچرخونه. ابتدا خورشیدی آزاد میکنم تا ضامن جلو سوزن ها آزاد بشه. دوستان نکته که هست، تا موقعی که این شیار داخل این پولی قرار نگرفته هیچ موقع گره زن عمل نمیکنه. ما الان دستی میخوایم این کار رو انجام بدیم. این شیار رو داخل پولی بذاریم و با دست بچرخونیم که سوزن ها یک مرحله بیان بالا. تا زمانی که این استوپ چرخنده به اهرم برخورد نکنه بالا نمیاد. الان برخورد کرد، سوزن ها میان بالا، صف نخا رو میگیرن، مجدد سوزن برمیگرده پایین. دوستان اینجا اضافه نخی که روی فرم سوزن گره زده بودیم برش میخوره. ادامه بده. الان کار سوزن ها تموم شد. خب تا وقتی که دستگاه متوقف نشده به هیچ وجه دستتون رو داخل گره زن ها نبرید. الان ما یک اضافه های نخ داریم که برش خورده داخل گره زن ها هست. حتما ما باید اینا رو با دست آزاد کنیم. نحوه آزاد کردن این نخ ها به این صورته که این زبانه پشت کلاغی رو نگه میداریم، به سمت عقب میکشیم و اضافه نخ از داخل دهان کلاغی بیرون میکشیم. این اضافه نخی هست که تو مرحله اول داخل گره زن ها میمونه و حتما باید آزاد بشه. خب حتما میپرسید الان چه اتفاقی افتاد و گره زن ها چجوری عمل کردن؟ نگران نباشید، توی بخش گره زن ها کامل همه موارد بهتون توضیح میدم. اما نکته‌ای که وجود داره این دستگاه الان آماده به کار هست و شما میتونید برید توی
مزرعه و باهاش کار کنید.